میبینیم، فشن تیوی میبینیم. یعنی ماهواره؟ بله. این پیرنی که پوشیدی کی برات خریده؟ اینا مادر. مدل خاصیه، اسم خاصی داره؟ این بهش میگن چروکی، ارتشی. چروکی یا چریکی؟ چریکی. چرا این مدل لباس رو برای فرزندتون انتخاب میکنین؟ گویا فرزندتون با سلیقه شما لباس میپوشن. البته زیاد اونجوری که ایشون میگن خودشون لباساشون رو انتخاب میکنن و دیگه رو مد پیش میرن دیگه بچه‌های امروزی. ما ایرانی ها تا چه حد فرهنگ ایرانی رو حتی تو لباس پوشیدن، تو فرم آرایش مو یاد بچه‌هامون میدیم. بچه‌ها خب تبلیغای روی مارکای روی لباس و ویترینا رو نگاه میکنن و خریداری میکنن. بله. دیگه همین. یعنی با دیدن توی جامعه یا اینکه کسی این لباس رو میپوشه ترغیب میشن که بخرن. تقریبا اینجوریه. شما هیچ نظارتی ندارین روی این قضیه؟ والا چیز خاصی نیست، فقط پوشیدن لباس و حالا هم نوعی هم قدای خودشون دقیقاً میپوشن و دیگه حالا تبلیغ چیز خاصی نیست. حالا برای قشنگی حالا جنس لباساشون فکر کنم خیلی بهتره. الان نزدیک 2 سال داره میپوشن این لباس و جنسش خیلی عالیه. بیشترشون که آشنان سوار میکنیم دیگه. خب سوار میکنید چی میشه اون وقت اتفاق میفته؟ یکی می‌بینیم یه دور میچرخیم بعد پیاده‌شو میکنیم. یه دور میچرخین؟ یه دور میچرخین چیکار میکنین توی یه دور چرخین؟ میریم بالاخره تفریح دیگه نداریم که کجا بریم باهاشون. هر جا بریم میگیرن. خب میدونم بعد مثلا صحبت چی میکنین؟ مثلا تو ماشین نشستین یه دور میچرخین صحبت چی میکنین؟ هیچ. اسمت چیه؟ حالا چطوره؟ همین در حد اسمت چیه؟ حالا چطوره؟ خب همینا رو میگن دیگه. خب تابستون اوقات فراغتتون رو بعد از ظهر چجوری میگذرونید؟ میایم بیرون بعد کلاس میایم دو تا محلمون میچرخیم بچه‌ها رو میبینیم بعد هم میریم. بچه‌ها کیه؟ دوستامون بچه‌ها محلمون پارک میبینیمشون سر خیابون کوچه کلاس باشگاه. واقعا اگر یه پسر خوشتیپ جوون با یه ماشین ترتمیز بیاد واسه بوق بزنه چرا بزنه سوارش میشی توی مسیرشو باهاش برین یا نه؟ ترتمیز بشه آره. آره. خب کسی نه حالا پسر ترتمیز مرتب یه لباس خوشگل خوشتیپ ماشین خیلی هم مؤدب باشه واسه چرا بزنه بگی خانم مثلا سوار میشین؟ آره. خب سرگرمیه نمیشه گفت هر کی بگه نمیکنه اشتباه میگه. سرگرمی تفریح شاید در همین مسیریه دوست خوبم آدم یه بای فرند خوبم پیدا کنه. فکر می‌کنی که چند درصد از اون پسرایی که حالا هر روز واسه شما بوق میزنن چراغ میزنن ماشین نگه می‌دارن الان یه ماشین اینجا در ماشینم براتون خیلی محترمانه باز کرد درسته؟ خب این کارا رو انجام فکر کنی چند درصد از اینها واقعا اون پسر خوبه کدومشون پسر خوبه نیستن هیچ کدومشون فقط واسه سرگرمیه همین یه چیزی بکنی ازشون سرت گرم باشه همین. تو خودت یعنی این نظر رو که فقط یه چیزی بکنی ازش یا مسیر تو بری یا مثلا بگی فردا روز تولدم یه کادو بگیری؟ نه برای خودم اینه که مقصدم No, this isn't a runway in Paris. And it's not a catwalk in New York. This is style taking center stage in Tehran, the capital of the Islamic Republic of Iran. In a country where Islamic law requires women to cover up, high fashion is flourishing behind closed doors. That is spectacular. Look at that. If you don't believe it, says Iranian designer Sadaf, check it out yourself. I think the only thing to say is they have to come and see. You can't really say anything else. They have to come and see. Sadaf is one of Iran's growing number of up-and-coming young fashion designers. As a child, she says she wanted to be an astronaut and visit the stars. Now, stardom is coming to her in Iran's fashion scene. اون
It's a great feeling. It's like an artist who paints and puts her work on display in a gallery, and when she comes and sees her painting on a wall and everyone else is looking at it, she enjoys it. I get that same enjoyment. پارتی هم خب برای عام به گوششون تا آشناست که میری دختر پسر قاطی هم. خیلی چیزا سرو میشه خیلی راحت. هر کی من خودم به شخص مواد مخدر پارتی ها زیاد شرکت میکردم. بعد اونجا با قرص و سرنگ و این چیزا آشنا شدم. اون وقت افتادم به اعتیاد و زندگیمو کارت دعوت‌هایی است که حالا توسط یه فرد خاصی احتمالاً حالا یا سابق یا کسی که متولی مراسم بوده بله کارت دعوت طراحی شده و با یه آدرسی که دقیقاً خروجی رو خروجی همون محله تقریبا از اتوبان دقیقاً می‌بینید خروجی رو کشیده به سمت باغ مورد نظر و اغلب افرادی که به هر حال تو از دختر و پسر که تو مکان بودن با این کارت دعوت به مراسم هدایت شد. من آنلاین دعوت شدم. من فقط آفلاین بودم اینو دیدم همین تموم شد. کنسرت 5000 تومان ورودی. ببینید من یکی از دوستان بهم گفتش و بعدش هم از بلیطو ازش گرفتیم و خودش هم بلیطو دارید الان همراهتون؟ نه من بلیطو دم در تحویل دادم. دادن کی بهتون گفت رو سریع رو بردارین؟ من دیدم همه من بر نداشتم ولی دیدم همه برداشتن. فقط معروفیت فقط غرور. من یکی از اونایی هم که حتما خبر میشم. دیشب هم به من گفتن کنسرت بعد ما هم رفتیم دیدیم اینجوریه خوندیم. کنسرت بود واقعا بود ولی خوب همراه با مثل مهمونی پارتی. بمونیم ما مستیم نه آقا یادش کی گفت ما مستیم تو خرابی چشم حسین کور چه انشالله چشم حسین دکترکه بابا این کاراتو نکن گفتش که با خودم پسره رفتم گفتم من با پسره رفته بودم دیروز اون مصطفی افغانی که سهل مصطفی من داره میگیره درسته؟ پسره پروه ببینم باید پرو بازم Go-kart racing is one of the latest sports young men and women can do together because strapped into their cars they can't physically touch each other. The manager here told us the government doesn't dare stop these young people from meeting like this because if it tried, this country could erupt. A 20-year-old driver named Gonzalez told us she and her friends increasingly live in defiance of the religious men who run the country. They can make me do anything, things they want and I don't want to. They can't make me. But they have the power. They don't have the power. I am the power. I have the will. I will do anything myself want. I don't let anyone decide about me. You're not afraid of them at all? No.